علی یه چای بخوره بعدش میریم. همونطور که پایین پیراهنم رو مرتب میکردم گفتم علی کیه؟ که گفت علی پسر عمو گاریچیه خانم. سالهاست ما ازشون خرید میکنیم. یعنی گوشام درست میشنید؟ به نرگس خیره شدم و گفتم چی گفتی؟ گفت علی رو گفتم. پسر عمو گاریچی برا ما لباس میاره. الانم اومده بود. اربابزاده گفتن باهاش بریم خرید که شما هر چی لازم دارین خرید کنین. اون به همه جا آشناست. از اینکه تا اینجا رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. دوستای مهربونم، با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون میتونید اولین نفری باشید که از داستانهای جدید کانال خودتون با خبر میشید. و حالا ادامه داستان رو میشنویم. آب دهنمو به زور قورت دادم و یه لحظه چشمام سیاهی رفت. دیوار رو چسبیدم تا تونستم سر پا بایستم و گفتم عمو گاریچی خودش نیست؟ گفت نه خانم، اون رفته آبادی. آماده هستین شما؟ با سر گفتم آره و زبونم نمیچرخید. نرگس بیرون رفت و فقط خودمو به پشت پنجره کشوندم. حالا داشتم میدیدم اونی که با ایاز خان حرف میزد علی بود. ایاز باهاش میگفت و میخندید و نمیدونم چیا به هم میگفتن. کنار رفتم و دیدمش. تحریش روی صورتش بود. همون لباسی که آخرین بار تنش بود و تو تن داشت. چرا لبام میلرزید؟ چرا دستام یخ کرده بود؟ اشکام میریخت و کسی جلودار اشکام نبود. ایاز خان دستشو رو شونش گذاشت. دستم رو قلبم گذاشتم. درد میکرد. محکم فشردمش و انگار داشت میایستاد. اون لحظات چقدر برام سخت بود. چقدر دردناک بود. علی، مردی که تمام دنیام بود. عشقم بود. روبروی مردی بود که شوهرم و خانزاده بود. یوسف اومد داخل. با پشت دست اشکامو با عجله پاک کردم. ولی اون اشکامو دید و گفت خانم چی شده؟ اینجا رو دوست ندارین؟ خودمو جمع جور کردم و گفتم نه خوبم. دلتنگ پدرمم. نگاهمو دنبال کرد و گفت دلتنگ نباشید. میرید دیدنش. ایاز خان گفتن برید خرید کنید. علی هم دلش گرفته. برین یه دور بزنین، پسر بیچاره از عشقش دوره، یکم حال و هواش عوض شه. آب دهنمو قورت دادم و گفتم مگه عاشقه؟ گفت آره، یه دختره است. خیلی خانومه. میگه تو آبادی شماست. قراره بعد عید بره برای خواستگاری. 2 اتاق ساخته برای زندگی با اون. نمیدونی چقدر دلتنگشه. میاد اینجا کاسبی میکنه. شبا هم همینجا میخوابه. یه ذره بچه بود که من میدیدمش. قراره هممونو عروسیش دعوت کنه. اونقدر برای ایاز خان لباس آورده. همه لباسای شما رو هم خانم بزرگ از علی خرید تا بتونه با پولش عروسی کنه. نتونستم جلوی اشکامو بگیرم و پایین ریخت. علی لباسا رو فروخته بود تا برا من عروسی بگیره. علی خبر نداشت که منو عروس کردن. علی برای عروس خان با سلیقه خرید کرده بود و لباسایی که تو تنم بود سلیقه علی بود. پایین پیراهنم رو توی دستم مچاله کردم. یوسف یه قدم جلو اومد و با دستمالی که تو دست داشت عرق پیشونیش رو پاک کرد و گفت خانوم خدا مرگم بده. چرا گریه کردی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم چیزی نیست. دلم براش سوخت. چقدر پسر خوبی به نظر میاد. گفت پسر خوب براش کمه. علی نعمته. اونقدر آقاست. خدا از چشباکی کمش نکنه. شیر مادرش حلالش باشه. آقا ازش مطمئنه که شما رو میسپره دستش. ولی پدر خوبی نداره. یه مدت همش مست بود. علی از بچگی زحمت کشیده و مرد بار اومده. دیگه گوشام صدای یوسف رو نمیشنید. فقط اشکام بود که میریخت. با دست اشاره کردم که یوسف بره بیرون. قلبم رو تو دستم حس میکردم. دستامو رو صورتم گذاشته بودم و فقط گریه میکردم. نمیدونم چقدر گذشت. ولی صدای ایاز خان رو شنیدم. حق حق میکردم. دستامو که روی صورتم گذاشته بودم برداشتم. ایاز خان نگام میکرد و صورتش پر از سوال بود. خودمو محکم به سینش کوبیدم. لباس تو تنشو چنگ میزدم و
از ته دل گریه می کردم. نمیدونم چرا، ولی فقط اون لحظه ایاز خان بود که میشد بهش پناه ببرم. دستاشو که پشتم گذاشت وجودمو به آتیش کشید. شاید باورش سخت باشه، ولی انگار دلم آروم گرفت. بغلش کردم. انگار آرومتر شدم. هیچی نگفت. فقط با آغوشش آرومم کرد. حتی نپرسید چرا. نپرسید دلیل اشکات چیه. یکم که آروم شدم ازش جدا شدم و گفتم ببخشید. دستاشو کنار صورتم گذاشت. سرمو بالا گرفت و گفت به من نگاه کن. این همه اشک رو از کجا و چرا داری میریزی؟ این دنیا ارزششو نداره که بخوای اونقدر اشک بریزی. دلتنگ چی هستی؟ تو چشماش امیدی رو دیدم که دلمو قرص میکرد و گفتم چیزی نیست ایاز خان. شما که اومدی انگار سبکتر شدم. ممنونم که امروز آرامش من شدی. نوک بینیمو کشید و گفت تو هم یه روز به جبرانش آرامش من شو. گفتم خدا نکنه هیچ وقت دلتون مثل الان من بلرزه. لبخندی زد و گفت با علی برو خرید کن. اون مورد اعتماد منه. چشمامو باز کردم. صبح شده بود. کنار مامان همیرا خوابم برده بود. تو صورتش نگاه کردم. اون مثل من شجاع و نترس بود. چقدر هنوز صورت چروکیدش زیبایی داشت. موهای بافته شدهش کنارش روی بالش بود. جلو رفتم و عطر تنش رو بو کشیدم. چقدر دلتنگ آقا جون بودم. نمیدونم دیشب تا کجای سرگذشت زندگیشو شنیدم که خوابم برده بود. از وقتی داشتم زندگیشون رو لحظه به لحظه میفهمیدم بیشتر دوستشون داشتم. حوله تنپوشم رو برداشتم و بی صدا رفتم حموم. زیر دوش آب گرم نشستم و انگار استخونام گرم میشد. یاد وحید که میافتادم جیگرم میسوخت. مهوش خانوم با من چیکار کرد؟ اون منو، عشقمو، وحیدمو، خونوادمو به مسخره گرفت. لباسامو بی صدا تنم میکردم که مامان همیرا گفت بیدار شدی دخترکم؟ به طرف شرخیدم و گفتم سلام مامان همیرا. صبح بخیر. آره خیلی وقت پا شدم. دستشو برام دراز کرد و گفت هیچ نفهمیدیم کی خوابمون برد. جلو رفتم و گفتم آره منم نفهمیدم. اونقدر شیرین تعریف میکنین که دلم میخواست بیشتر بگین. گفت میگم مادر، همشو میگم. بریم 2 نیمرو بخوریم، بعدش به بابات بگیم جمع کنه بریم پیش آقا جونت. یکم از اینجا دور باشی بهتره. بغض گلومو میفشرد و گفتم قرار بود با وحید بعد از عقد بریم. گفت عجله نکن مادر، حتما اتفاقی افتاده. وحید خیلی دوستت داره. حتما میاد و توضیح میده. مادرش خطا کرده. اون چه گناهی داره؟ گفتم گناه هم کنه بازم دل من ازش دست نمیکشه. من نوه ایاز خانم. هر دو با صدای بلند خندیدیم و انگار اون خنده ها آبی بود که آتیش درونمو خاموش میکرد. من میخواستم نیمرو بپزم، ولی مامان همیرا نذاشت و گفت من آشپزی شما جوونا رو قبول ندارم. نور رو گرم کردم و 2 لیوان بزرگ چای ریختم. بوی نیمرو کله سحر خونه رو پر کرده بود. بادکنکای توی پذیرایی رو که میدیدم دلم میگرفت. اون همه شیرینی و میوه گوشه آشپزخونه. مامان همیرا با لگد به جعبه شیرینی زد و گفت کوفتشونم بشه. میخواستن بیان شیرینی مفتی بخورن. میخواست من بخندم و نمیدونست دارم میسوزم و هیچ چیزی نمیتونه خنده رو لبم بیاره. هنوز 2 لقمه بیشتر نخورده بودیم که تک تک همه اومدن آشپزخونه. کسی به روم نمی آورد و با نگاه با هم حرف می زدن. مامان همیرا بافت موهاش رو همونطور که باز می کرد به بابا گفت شهرام مادر آماده شید بریم پیش ایاز. بابا با تعجب نگاهش کرد و گفت بریم پیش آقا جون؟ گفت آره دیشب بهش زنگ زدم منتظرمونه. از اینجا دور باشیم بهتره. بابا گفت شما که اونجا رو دوست نداشتی. سرش رو بلند کرد. تو صورت بابا نگاه کرد و گفت درسته، ولی دنیا برام مهمتر از قدیم و محله و آبادی خودمه. بابا ادامه داد و گفت مامان همیرا اونجا رو دوست نداری. هیچ وقتم دلیلش رو نگفتی.
فقط میدونم خواهرات و خانوادت اونجا بودن. هر بار پرسیدم جوابی نشنیدم. خاله شوکت رو فقط اجازه داشتیم اسمش رو بیاریم، وگرنه حتی یه بارم نذاشتی ببینیمش. مامان همیرا به من چش دوخت. اون بین این همه آدم فقط به من اعتماد کرده بود و داشت برام همه چیزو تعریف میکرد. صدای زنگ در خونه همه رو به یک باره از جا پروند. دانیال همینطور که به طرف آیفون میرفت گفت: مامان همیرا، کله پاچه سفارش دادی؟ کله سحری برامون آوردن. دلم یه جوری شد، انگاری میدونستم پشت در کیه. وقتی نزدیکم میشد قلبم حسش میکرد، وجودم اونو احساس میکرد. لیوان رو روی زمین گذاشتم و اصلا حواسم نبود که توی سفره ریخت. به طرف پذیرایی رفتم. دانیال متعجب به من نگاه کرد و گفت: وحید بود. نمیدونم چرا هنوزم با اومدن اسمش لبخند میزدم. صدای یالا گفتنش تنمو لرزوند. در و دانیال باز کرد و روبروش ایستاد و گفت: چی میخوای وحید؟ بیرون باش، میام بیرون. صدای مامان همیرا بود که گفت: بذار بیا داخل مادر، مگه مهمون رو بیرون میکنن؟ بلند شد و چادرش رو روی سرش انداخت و با صورتی عصبی بابا رو نگاه کرد و گفت: کسی حرفی نمیزنه. قلبم چنان میزد که همه صداشو میشنیدن. وحید کفشاشو در آورد. صورت اون از منم ناراحت‌تر و افسرده تر بود. آروم سرش رو بالا گرفت و سلام کرد. خیره بهش بودم و موهای نمدارم دورم ریخته بود. دانیال اشاره کرد برم اتاق، ولی پاهام به زمین چسبیده بود. وحید به بادکنکا و به گلا نگاه کرد و گفت: اینا برای بله برون ما بوده. مامان همیرا تعارف کرد و گفت: بفرما بشین پسرم، سفره صبحونه پهنه، بیا یه چیزی بخور. وحید آروم جلو اومد و گفت: ممنون، نمیتونم چیزی بخورم. از دیشب پلک روی هم نذاشتم. نتونستم دیگه صبر کنم. دلم همش اینجا بود. یه چیزی هست که هر جا هم برم باز برمیگردم اینجا. دقیقاً روبرون بود و اصلاً مراعات حضور بقیه رو نمی کرد. دستشو کنار صورتم گذاشت و گفت: نتونستم دیشب بیام. نتونستم تنها بیام. هیچ کسی با هم نیومد. گفتن پشیمون میشم. گفتن انتخاب اونا و برازنده من لیداست. باور نداشتن دوست داشتن تو رو، دوست داشتن منو. تا صبح نشستم. اونقدر دستام میلرزید که نتونستم بهت زنگ بزنم. ترسیدم دنیا. ترسیدم یه وقت از دستت بدم. اگه دیشب می اومدم همتون بیرونم می کردین، چون عصبی بودین. من کسی رو ندارم. من تنها اومدم. دستشو از کنار صورتم برداشت و رو به بقیه گفت: به من دخترتون رو میدین؟ کار کردم، تنهایی خونه خریدم، تنهایی پسنداز کردم، تنهایی کاسبی رو انداختم. الانم تنهایی دخترتون رو میخوام. مامان همیرا به جای بابا گفت: بشین پسرم تا با هم صحبت کنیم. دنیا، برو برای آقا وحید چای بیار و یه لقمه نون پنیر بپیچ. هر چقدرم میل نداشته باشه از دست تو میخوره. میگن از دست یار زهر نوشیدنم شیرین بود. وحید انگار باهاش قدرت گرفته بود روی مبل نشست، ولی رنگش به قدری پریده بود که مشخص بود چی داره از درون میکشه. به آشپزخونه پناه بردم. بلوز و شلوار تنم بود و روسری نداشتم. محبوبه روی سرم شال انداخت و گفت: وای دنیا، خدا رو شو که مامان همیرا بود. همش میترسیدم دعوا بشه. عرق پیشونیمو پاک کردم و گفتم: محبوبه، یه لیوان آبقند به من میدی؟ سرم داره گیج میره. کابینتو چسبیدم و روی سرامیکا نشستم. محبوبه به زور تو دهنم آبقند ریخت و تنم جون گرفت. یه لیوان چای نبات که همیشه دوست داشت و یه لقمه نون و پنیر رو گردو پیچیدم و برگشتم تو پذیرایی. عمه شادی خواست از دستم بگیره، چون به قدری دستام میلرزید که چای توی سینی میریخت. مامان همیرا مانع شد و گفت: بذار خودش بیاره. سینی رو جلوی وحید گرفتم. نمیتونستم نگاهش کنم. سینی رو از دستم گرفت و روی میز گذاشت و گفت: ممنونم. وحید نگاهم میکرد، اما جز شرمندگی توی نگاهش چیز دیگه ای نبود.
همه نشستن و به وحید چش دوختن. آدمی نبود که خجالتی باشه. چایش رو نوشید و خواست تشکر کنه که مامان همیرا گفت نون و پنیرش خیلی خوبه، مخصوصاً که از دست دنیا باشه. وحید نگاهی به لقمش کرد و گفت دارین شرمندم میکنین. همین الانشم روم نمیشد بیام داخل. 1 ساعت بود پشت در بودم. بابا یکم مکث کرد و گفت دیشب نه تنها برای دنیا گرون تموم شد، برای منم خیلی گرون تموم شد. مهمونام رفتن، ولی از امروز حرفه که پشت دخترم میزنن. وحید گازی که از لقمش زده بود و توی دهنش مزه کرد و به زور قورت داد و گفت چیزی ندارم بگم. چی میتونم بگم؟ فقط این که شرمنده‌تونم. تا آخر دنیا شرمنده‌تونم. اما بدونین من بدون دنیا دنیایی ندارم. دستمو بگیرین، در حقم بزرگی کنین، پدری کنید. کسی حرفی نزد. وحید رو به من گفت اونا لیاقت نداشتن، برا خودشون ارزش نذاشتن. فکر میکنن من با نبودنشون عقب میکشم. فکر کردن ازت میگذرم. اونا در حق تو نه، در حق من خیانت کردن، به هم بدی کردن. این همه سال کمک دست تک تکشون بودم و امروز اینجور باید سرم پایین باشه. دیشب بهشون نیاز داشتم نیومدن، ولی امروز تنها اومدم. من از این به بعد تنها. آقا شهرام، به یه پسر تنها دختر میدی؟ بابا به من نگاه کرد. نتونست حرفی بزنه. اون نمیتونست جواب دهن مردم رو بده. نمیتونست جلوی کسی سر بلند کنه. مامان همیرا رو به ما گفت بلند شید، آماده بشید، ما داریم میریم پیش عیاز خان. شما هم با ما بیا آقا وحید. بابا با اشاره به مامان همیرا میگفت چی داره میگه و مگه میشه که اون با ما بیاد؟ عمه شادی با لبخندش گفت مامان قربونت بشم، نمیشه که آقا وحید بیان. آقا جونم همین طوریش سختگیره. نامحرم و محرم حالیشه. میدونی که خوشش نمیاد. مامان همیرا گفت آقا جونت کاری نداره. بلند شید، میخوام نهار رو تو خونه باغ باشیم. اونجا همون عمارتی بود که سالها قبل مامان همیرا عروس شده بود و به اونجا رفته بود. حالا شده بود یه خونه برای اجاره مسافرای فصلی که اتاقاش رو اجاره میدادن. بابا بلند شد و مامان همیرا رو صدا زد بره دنبالش. میدونستم کسی قبول نمیکنه که وحید بیاد. دانیال سکوت کرده بود و اون وسط فقط وحید بود که داشت از شرمندگی ذره ذره آب میشد. گوشیش مدام زنگ میخورد و آخر خاموشش کرد. دلم نمیومد نگاش نکنم و تا بهش خیره میشدم میفهمید و نگام میکرد. چشماش دنیا حرف داشت برام. قرار نبود اینطور هر دو آسیب ببینیم. این عشق چی بود که اونطور دلامون رو میسوزوند و داشت خاکسترمون میکرد. تک تک بلند شدن و رفتن تو آشپزخونه کنار بابا و مامان همیرا. خندم گرفته بود. دیگه کسی نمونده بود جز من و وحید. سرشو به مبل تکیه کرد و گفت دیشب تا صبح بشه 1000 بار مردم و زنده شدم دنیا. ترسیدم. از این که مبادا به هم پشت کنی ترسیدم. زیر چشمش توی شب گود رفته بود. به بادکنکای روی دیوار اشاره کردم و گفتم قرار بود آخر شب 2 تایی بترکونیمشون. قشنگ چسبوندمشون وحید. به محبوبه گفتم صاف باشه. وحید خیلی حساسه و دقتش بالاست. نمیخوام ایراد بگیره. وحید بین حرفم پرید و گفت باورم داری؟ سرمو به طرفش چرخوندم. لبخند زدم و گفتم معلومه منو خوب نشناختی. وحید بلند شد سر پا و گفت اگه نشناخته بودمت الان می اومدم اینجا. میدونستم که اگه دنیا به هم پشت کنه دنیای خودم مثل کوه پشتمه. گفتم وحید سخته برام، خیلی سخته، ولی نمیدونم بازم میتونم قبولت کنم یا نه. وحید با دلهره به طرفم اومد و گفت نکن دنیا، با من این کارو نکن. تو به هم پشت کنی اونا به آرزوشون رسیدن. گفتم وحید اونایی که میگی غریبه نیستن، خونوادتن. قرار نیست تا آخر عمرت نبینیشون. مطمئن باش ولت نمی کنن چون از خونشونی.
مگه خانواده‌ام از من میگذرن؟ گفت اگه مادرت با ازدواج با من مخالفت میکرد تو ولم میکردی؟ فراموشم میکردی؟ تو چشماش نگاه کردم و گفتم نه وحید، من دنیا رو به خاطر تو قانع میکردم، همونطور که خودتو قانع کردم که چقدر دوستت دارم. من برات جنگیدم و هنوزم میجنگم. گفت پس منم میخوام با همه بجنگم. تو به هم پشت نکن، تو کنارم باش، تو بمون، من ثابت میکنم لیاقت تو دارم. مامان همیرات میدونه چقدر دلم باهاته که اینطور پشت من وایساده. خواستم بگم میترسم از آینده‌ای که مشخص نیست، اما دانیال از آشپزخونه اومد بیرون و گفت وحید، بابا میگه با ما بیا. وحید رو به دانیال گفت این اومدن یعنی این که با ازدواج ما موافقه؟ با این که مادرم نیومده باز دنیا رو به من میده؟ دانیال گفت نمیدونم، تو دیشب نبودی و نفهمیدی و حس نکردی که چطور ما خجالت زده شدیم. مادرت چرا باید اول بیاد و وقتی قراره جلوی بقیه نامزد بشین مخالفت کنه؟ اون زرنگ بود، میخواست دنیا رو سرافکنده کنه، میخواست غرورش رو له کنه، میخواست کاری کنه دنیا بهت پشت کنه، چون میدونست هیچ خانواده‌ای با این بی‌آبرویی بهت دختر نمیدن. یه بار دیگه ضامنت شدم وحید، یه بار دیگه قسم خوردم تو با همه فرق داری. وحید، مادرت بدجوری زخمیمون کرد، رو قلب خواهرم چنان زخمی گذاشت که درمون نداره. اما دنیا دوستت داره، همه میدونن که بدون تو نمیتونه. بابام گفت بیا تا آقا جونم تصمیم بگیره چی کار کنیم. اگه اون اجازه داد عقد میکنی، اگه هم نداد باید بری و پشت سرت هم نگاه نکنی. وحید لبخندی زد و گفت کاش مادرم نبود. خیلی سخته که یه بچه از داشتن مادر شرمنده باشه، خیلی سخته. حلقه اشک رو توی چشماش دیدم، کاش سینمو میشکافتن ولی اون اشک رو تو چشمای وحیدم نمیدیدم. کسی چیزی نگفت و همه رفتن تا آماده بشن. محبوبه برای من لباس برداشت و من اصلا حوصله نداشتم. مامان همیرا آروم شونه هامو مالید و گفت نگران نباش، نمیذارم از هم جدا بشین، نمیذارم حسرت بخوری دخترم. دستاشو فشردم و گفتم گیجم مامان همیرا، نمیدونم آخرش چی میشه، ولی میدونم که میسوزم، همه جوره قراره بسوزم. گفت اون مادر اشتباهی کرد که هیچ وقت جبران نمیشه. مانتومو رو همون لباس راحتی ها تنم کردم و برگشتم توی پذیرایی. بابا داشت با وحید صحبت میکرد. همونجا پشت دیوار وایستادم و گوش دادم. بابا میگفت دنیا برا من خیلی عزیزه. دیشب اون خورد شد. عمه شادی و بقیه که اومدن مجبور شدم برم تو پذیرایی. همه آماده شدن و خانواده عمو شکری هم قرار بود سر راه به همون ملحق بشن. مامان همیرا عقب ماشین وحید نشست و گفت من و دنیا با آقا وحید میایم. کسی مخالفت نمی کرد و رو حرف مامان همیرا حرف نمی زد. وحیدی که همیشه مرتب بود حالا با همون یه دست لباس تو تنش داشت با ما می اومد سفر. ماشینامون راه افتادن. وحید عقب‌تر از همه راه افتاد. نمیدونستم چی جلوی رومه. فقط خدا رو شکر می کردم حداقل وحید اومده. اگه وحید از من میگذشت حتما من نابود می شدم. به نیم رخش نگاه کردم. از آینه به مامان همیرا گفت تا آخر عمرم دستبوستونم. امروز شما آبروی منو خریدین. لبخندی زد و گفت آبرو تو عشق دنیا خرید. اونقدر دلباخته توئه که اگه نمی اومدی می ترسیدم اون بیاد دنبالت. آهی کشید و ادامه داد عشق چیز عجیبیه پسرم. شوهر کردم بی سواد بودم. حتی سن خودم هم بلد نبودم بنویسم. ولی خونه شوهر درس خوندم. تونستم بنویسم و بخونم. به شوق نوشتن و خوندن شب تا سحر کتاب میخوندم. بچه تو شکمم بود و من میخوندم. عشق به آدم جرأت میده. از شیشه به بیرون خیره شد. وحید از یه دکه کلی خوراکی خرید و راه افتادیم. همیشه عادت داشت توی ماشینش پر از خوراکی باشه. به شلوار گلدار من اشاره کرد و گفت اولین بار اینطور میبینمت. همیشه شیک و خاص بودی.
بدون اینکه نگاش کنم گفتم حوصله خودم هم ندارم وحید. آهی کشید و دیگه حرفی نزد. 1 ساعتی بود که توی راه بودیم. به عقب چرخیدم. مامان همیرا خوابش برده بود. با یادآوری روزی که سوار ماشین راهی شهر بود و روی پاهای ایاز خان خوابیده بود خندم گرفت. چه حکایتی داشتن ایاز خان و خانم ایاز خان. از خواب مامان همیرا استفاده کردم و دستمو رو دست وحید گذاشتم. با لبخند نگام کرد و گفت همیشگی باشی برام. دستمو تو دست گرفت. روی قلبش گذاشت و آروم گفت جات همیشه اینجاست دنیا. آقا جون تو قانع میکنم که تو سهم منی. همونجا عقد میکنی. ماشین عمو شکری رو دیدم که کنار زده بودن و منتظر بودن. با دیدن ما شوکه شدن. زن عمو جلو اومد و طوری که همه بشنون گفت اینجا چه خبره؟ اول صبحی مهوش خانم زنگ میزنه شب بیان خواستگاری لیدا. اون وقت داماد پیش شماست. زن عمو حرفشو که زد دوباره تنم یخ کرد. وحید از ماشین میخواست پیاده بشه که مامان همیرا گفت برو آقا وحید، صبر نکن. وحید پاشو رو گاز گذاشت و ماشین از جا کنده شد. تو دلم دوباره آشوب شد و مامان همیرا گفت نیازی نیست بهش فکر کنی. به عقب چرخیدم و گفتم مامان همیرا به چی فکر نکنم؟ آخر این روزا چی میشه؟ به نظرتون ما میتونیم ازدواج کنیم؟ مامان همیرا صلواتی فرستاد و گفتم بهش فکر نکن دخترم. سکوت کردم و به رو خیره شدم. به قدری عصبی بودم که حتی به وحید نگاهم نمی کردم. خیلی رفته بودیم که تک تک ماشینا پشت سر ماشین بابا کنار کشیدن. مامان همیرا پیاده شد و گفت آخیش پاهام داشت میترکید. خواستم پیاده بشم که وحید گفت دنیا صبر کن. به طرف چرخیدم و گفتم وحید بس کن. من دیگه نه حوصله تو رو دارم نه دیگه میخوامت. من از خیرت گذشتم. بذار ببینم مادرت کی رو برات میخواد بگیره. عصبی پیاده شدم و به طرف بقیه رفتم که داشتن زیرانداز پهن میکردن. لیدا عینکشو بالای سرش داد و گفت دنیا اینم شد خونواده که تو برای ازدواج پیدا کردی؟ به مادره میگم جواب ما منفیه. میگه بذار یه جلسه بیایم شاید قسمت شد. منم آب پاکی رو ریختم رو دستش و گفتم من اصلا پسرتون رو نمیخوام. صدای وحید بود که درست از پشت سرم گفت لیدا خانم اون زن دیگه مادر من نیست. کاری کرد که من تا آخر عمرم از بودنش خجالت بکشم. بابا تعارف کرد و گفت بشین وحید جان. یه چای خوردیم و راهی شدیم. تو راه فقط وحید و مامان همیرا حرف زدن و من عینک آفتابیمو روی چشمام زده بودم و از پشتش یواشکی به وحید نگاه میکردم. اشکام میریخت و تحمل نداشتم. بالاخره رسیدیم به عمارت. ماشینا که وارد شدن گذشته مامان همیرا جلوی چشمام اومد. وقتی با لباس عروس آورده بودنش اینجا. مامان همیرا به بیرون خیره شد و گفت سالها بود پامو اینجا نذاشته بودم. این عمارت یه روزی اونقدر با شکوه بود و اونقدر پر عظمت بود که همه جلوی رود سر پا می شدن. مرد مسنی جلو اومد. در ماشینو باز کرد و گفت قدم رو چشمای من گذاشتی خانم ایاز خان. مامان همیرا پیاده شد و گفت یوسف زبون باز هنوز از اینجا دل نکندی؟ پس اون همون یوسفی بود که توی اولین دیدار مامان همیرا پاشو داغون کرده بود. محو دیدنش بودم. چقدر کنجکاو بودم که علی وقتی مامان همیرا رو دیده بود چه کار کرده بود. یوسف با بغض گفت دورت بگردم خانم. مگه من جایی جز اینجا دارم؟ مامان همیرا نفس عمیقی کشید و گفت عمارت سنگدل بالاخره اومدم. بابا کنارش ایستاد و گفت چند سال اینجا نیومدی؟ دستش رو روی شونه بابا گذاشت و گفت از روزی که تو رو از من گرفتن دیگه پامو اینجا نذاشته بودم. با تعجب بهش خیره شدیم. مگه میشد بابا رو ازش گرفته باشن؟ یوسف دستی به صورت خودش کشید و گفت ای روزگار چه شبی بود وقتی خانوم رفت. این عمارت به این بزرگی پر شده بود از صدای گریه های شما. شهرام خان گریه می کرد و شیر هیچ کدوم از دایه هاشم نمی خورد.
صدای عصای آقا جون بود که حرفای یوسف رو نیمه گذاشت. لیدا به طرفش رفت و گفت آقا جون دورت بگردم. آقا جون صورتش رو بوسید و گفت من دورتون بگردم. خوش اومدین. از دور نگاهش به مامان همیرا بود و ازش چشم بر نمی داشت. وحید کنارم ایستاد و گفت دنیا حرف بزن. ازم رو که میگیری دنیام خراب میشه. چرخیدم چیزی بگم که مهوش خانم رو دیدم که داره از ماشین پیاده میشه. چشمام درست میدید اون اینجا چی کار داشت؟ پدر وحید و خواهرشم بودن. رو به وحید گفتم درست میبینم؟ اونا خونوادتن؟ وحید مسیر نگاهم رو دنبال کرد و گفت اینجا چه خبره؟ یوسف نزدیک ما شد و گفت چرا نمیاین داخل؟ مهوش خانم همونطور که نزدیک میشد گفت کجا بیان؟ چشمم روشن. آقا وحید چشممون روشن. به خدا قسم شیرم و حلالت نمی کنم اگه بخوای اینجا بمونی. حس می کردم عرق از بین مهره های پشتم پایین می ریخت. وحید جلو رفت و گفت اینجا چی کار دارین؟ مادرش گفت گشتم آدرس این ایاز خان رو پیدا کردم. انگار خانواده‌اش نمیتونن جلوی دخترشونو بگیرن. اومدم به اون بگم دست از سر پسر من برداره. وحید گفت مامان بس کن، خجالت بکش. بیشتر از این آبروی منو نبر. برو سوار ماشین شو. مهوش خانوم دستشو از دست وحید بیرون کشید و گفت تو خجالت بکش. این خانواده اگه درست بودن وقتی پسر تنها می اومد بیرونش میکردن، نه اینکه دخترشونو سوار ماشینش کنن. وحید با اخم و خشمی که داشت گفت اینجا اومدی بی احترامی کنی؟ مهوش خانوم صداشو بلند کرد و گفت نه، اومدم پاره تنمو با خودم ببرم. پسرمو از چنگالای این دختر بیرون بکشم. صدای پر از غرور همیشگی آقا جون بود که گفت خانوم رو راهنمایی کنین اتاق من. فقط خدا میدونه اون لحظات چقدر برای من سخت بود. چقدر خجالت کشیدم از اینکه عاشق وحید بودم. خجالت کشیدم از اینکه خانواده‌مو کوچیک کردم. مهوش خانوم با صدای تق تق کفشاش از مقابلم گذشت و پشت سر یوسف وارد اتاق آقا جون شد. انگار روی هوا راه می رفتم. وارد اتاق شدم. همه مثل من متعجب به آقا جون نگاه می کردن. آقا جون با طمأنینه عینکش رو زد و پشت میزش نشست و گفت ناهار آماده است. میل دارین؟ مهوش خانوم کیفش رو روی میز کوبید و نشست و گفت برای خوردن ناهار نیومدم. اومدم پسرمو از دهن شیر بیرون بکشم. اگه با دمش بازی کنی گازت میگیره. این شیر از خون منه. لبخند زدم بهش. چقدر دلتنگش بودم. اون چه جوونیای پر عظمتی داشت. دلم براش پر میکشید. مهوش خانوم یکم صداش آروم کرد و گفت تو رو خدا، تو رو جون همین همخونهاتون از پسر من دست بکشین. من آرزوم نوه‌تو بگیرم، ولی دنیا رو نه. من لیدا رو میخوام. لیدا خیلی محکم گفت مهوش خانوم قرار نیست من زن پسرت بشم. من یه تار موی دنیا رو با 1000 تا مثل شما عوض نمی کنم. درسته بینمون شکرابه، ولی اون دخترموی منه. مثل خواهر نداشتمه. دستش رو روی شونم گذاشت و چقدر حمایتش قشنگ بود برام. مهوش خانوم 1000 رنگ شد و گفت چرا دارین به پسری که بی خونواده اومده دختر میدین؟ آقا جون روی پیشونیش عرق نشست و دل من برای اون قطره‌های شرم آب شد. وحید جلو اومد. وحید جلوی اون همه آدم دستمو گرفت و گفت دیگه کافیه. مادر من، امروز منو 1000 بار جلوی همه شرمنده کردین. مشکلتون با دنیا چیه؟ اما اینو بدونید، اگه مشکلتون با اونه، با منم هست. چون من تنها با دنیاست که ازدواج میکنم. بچه نیستم که بخوای سر به راهم کنی. انتخابمو کردم. شما هم از این همه رفتار خجالت آور دست بردار. کمتر منو شرمنده کن. وحید با اخ گفت وحید خجالت بکش. حواست هست رو به روی کی وایسادی؟ اون مادرته. زحمت تو کشیده. سرم اونقدر سنگین شده بود و جلوی همه خجالت زده بودم که دیگه نتونم تحمل کنم.
مهوش خانوم با کنایه گفت لیاقتت همین دختریه که بدون خانواده تو رو میخواد. معلوم نیست چه عیب و ایرادی داره که میخواد خودشو ببنده گردن تو. چشمای کورتو باز کن. دست خورده یکی دیگر رو ندن بهت. آقا جون چنا روی میز کوبید که همه از جا پریدیم. بلند گفت اول حرفی رو که میخوایی به زبون بیاری مزه کن. این راههایی که تو میری و ازش تجربه داری رو دختر من حتی آدرسش رو هم بلد نیست. دستمو از بین دستای وحید بیرون کشیدم و گفتم نمیخوامت. دستمو ول نمیکرد. به زور گفتم نمیخوامت. من دیگه اصلا نمیخوامت. از اینجا برو. نه تنها از زندگیم بلکه از دلم هم بیرونت میکنم. وحید به هم چشم دوخت و گفتم بی حرمتی مادرت به همه خانوادم بوده. نمیخوام روزی برسه که من باعث شرمندگیشون باشم. شایدم قسمت نیست. ولی امیدوارم مادرت خوشبختی تو رو ببینه. اون به من خیلی بی حرمتی کرد. من فقط به خدا واگذارش میکنم. اگه خانواده‌ام راضی بشن من دیگه نمیخوامت وحید. اگه اونجا میموندم و وحید تو چشمام زل میزد حتما همه چیزو میگفتم که دروغه و من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. چه برسه به زنده موندن. از کنارش گذشتم و به طرف عمارت رفتم. اونجا یه هتل شده بود و اتاقاشو اجاره میدادن. ته باغ یه ساختمون مجلل و جلوش همونطور قدیمی و سنتی بود. جلوی پاهامم نمیتونستم از شدت گریه ببینم. بین درخت‌ها رفتم. به درخت بزرگ توت تکیه دادم و همونطور که میشستم حس خفگی داشت عذابم میداد. دستامو تو خاک فرو بردم و چنگ میزدم. قلبم داشت از جا کنده میشد. صدای فریادهای دانیار رو میشنیدم که بیرونشون میکرد. دستامو رو گوشم گذاشتم و حقیقام به قدری زیاد بود که چشمام سیاهی رفت و نفهمیدم چی شده. سرم سنگین بود. میفهمیدم یکی داره تکونم میده. ولی نه چیزی میشنیدم نه میتونستم چشمامو باز کنم. حال بدی بود و هیچ کس نمیتونست درک کنه چقدر برای من اون لحظات دردناک بود. چراغ تو چشمم میافتاد و نورش اذیتم میکرد. لبخند مردی رو دیدم که میگفت خوبه، نگران نباشین. چشمامو بستم. تو عمارت بودیم. یه دختر و یه پسر داشتن با هم بازی میکردن. دختره پرید تو بغلم و گفت مامان پس کی میریم خونمون؟ لپشو بوسیدم و موهای بلندشو نوازش کردم و گفتم میریم عزیزم، بذار بابات بیاد. پسرم به طرف در دوید و گفت آخ جون، بابا اومد. هنوز چهرهشو ندیده بودم که درد سوزن داخل رگم رو حس کردم. توی رویا و خیال بودم. به هم سرم زدن. مأمور اورژانس گفت فشار عصبی بوده، بذارین سرمش تموم بشه، نیازی نیست بیاد بیمارستان. آقا جون تشکر کرد و گفت هممون رو ترسوند، خدا رو شکر. بعدم گفت دورشو خلوت کنید. اشک از گوشه چشمم چکید و تازه همه چیز یادم اومد. وحیدم رفته بود و دیگه نبود. مامان با بغض دستی به سرم کشید و گفت مادرت بمیره، چرا اینجوری شدی؟ آقا جون لبخندی به هم زد و گفت اومدی و با خود طوفان به پا کردی. اولین باری که همیرا اومد به این عمارت حتی نخواستم ببینمش. تو استبل بودم. داشتم با اسبا حرف می زدم. انگار آدمیزاد زبون منو نمیفهمید. اومد داخل. اول فکر کردم از مهمونای شب عروسیه. باورت میشه عروسی من بود ولی عروسمو ندیده بودم. اون شب همونجا کنار اسبا مونده بودم. اونا از آدما خیلی با معرفت تر بودن. تو چشماش چیزی دیدم که هیچ وقت ندیده بودم. جسارت، قدرت و حتی عظمتی دیدم که باورم نمیشد. اون با غرور گفت من خانم ایاز خانم. قبل از اون کسی نمیگفت خانم ایازم. امروزم تو همونطور با شکوه و طوفانی اومدی. دست آقا جونم رو گرفتم و جلو آوردم و بوسیدم و گفتم خیلی خستم آقا جون. گفت بهت نمیاد خسته باشی، بهت میاد جنگجو باشی. تو نازپرورده همیرایی، خانم ایاز خان، تنها کسی که منو به اسمم صدا زد. یه دختر نترس و جسور. مامان همیرا اون سمت تخت نشست و گفت دفتر قدیمی رو داری ورق میزنی ایاز؟ آقا جون بهش نگاهی کرد و گفت آره،
چون اون قدیما بوده که امروز هست. باور کنم همیرا برگشته امارت، اونم بعد این همه سال. مامان همیرا گفت خودمم باورم نمیشه ایاز. آقا جون گفت برادرات حسن و حسین، شوکت، همه خبر دارن که اومدی. مامان همیرا تو چشمای آقا جون نگاه کرد و گفت خیلی سال پیش تو رو انتخاب کردم و ترجیحت دادم به اونا. نفس عمیقی کشید و گفت بند دلم دوباره پاره شد وقتی این دختر اینطور داره عذاب میکشه. اونا حرف میزدن و اشکای من عین سیل سرازیر شده بود. آروم گفتم دیگه نمیخوام ناراحت بشین، نمیخوام بهتون بی عزتی بشه. ازش گذشتم، از وحید گذشتم. اون بدون خونواده‌اش دوام نمی آورد. آقا جون، دنیا در حق من خیلی بدی کرد. اون جایی که باید خوش باشم فقط خونه دل خوردم. دیگه همه قصه عاشقی منو میدونن. همه میدونن که وحید بند وجودم بود. یه نفر کنار آقا جون ایستاد. چشمامو بالا گرفتم تا ببینمش. چه رویای قشنگی بود. چه خواب قشنگی. اون وحید بود که کنار تختم ایستاده بود. دلم نمیخواست ولک بزنم و میخواستم فقط ببینمش. مامان همیرا رو به آقا جون گفت بریم بذاریم یکم تنها باشن. آقا جون مرد سختگیری بود ولی در مقابل حرف مامان همیرا مقاومتی نکرد. درست میدیدم اون وحید بود. رویا نبود، نرفته بود. با تموم اون حرفام بازم مونده بود و میخواست کنارم باشه. باورم نمیشد. آقا جون و مامان همیرا رفتن و وحید لبه تخت نشست. خیلی خوشحال بودم که نرفته و مونده. خودم رو بالا کشیدم. نشستم و گفتم وحید تو نرفتی؟ دستشو کنار صورتم گذاشت. فقط نگام میکرد. بغض کرده بود. وحید مغرور بد اخلاق بغض کرده بود و گفت ببخشید، منو ببخش که اینطور دگرگونت کردم. اون مادر منه ولی خیلی زن بدیه. اون امروز به تو آسیب نزد، به من زد. اون منو تخریب کرد. باعث شد من شرمنده بشم. نتونستم برم. آخه دنیای من اینجاست. جایی ندارم بدون تو. فکر کن من یتیمم، کسی رو ندارم. قبولم میکنی؟ این پسر یتیم رو قبول میکنی؟ اشکای من میریخت و چقدر دلم میخواست وحید نره، وحید ولم نکنه. سرمو جلو بردم و به سینش فشردم و گفتم نمیخواستم اون حرفا رو بزنم ولی دیگه تحمل نداشتم وحید. زیر لب گفت آروم باش، همه چی تموم شده. همینجا عقد میکنیم، همینجا خانومم میشی و برمیگردیم خونه. چشمامو بستم و توی آغوشش آرامش گرفتم. اونقدر آرومم میکرد که حتی خودشم خبر نداشت. یکم که بهتر شدم مامان همیرا به در زد و گفت بیداری خوشگل خانوم. وحید روی صندلی خوابش برده بود. لیدا هم پشت سر مامان همیرا اومد داخل و گفت مزاحم شدیم. گفتم نه، این چه حرفیه؟ میخواستم بیام بیرون. دنیا همه خوابیدن، خسته بودن. یعنی همه مسکن خوردن خوابیدن. از دست مهوش خانوم همه سردرد دارن. لبخندی بهش زدم و گفتم چطور ازت تشکر کنم لیدا؟ امروز ثابت کردی چقدر خوبی، چقدر خانومی. اخ میکرد و گفت برا همین روزاست که باید پیش هم باشیم دیگه. وقتی اینقدر همدیگر رو دوست دارین چرا من باید نفهم باشم؟ لیدا کنارم نشست و گفت دنیا مامان همیرا برا منم تعریف کرد همه اون گذشته قشنگش رو. گفت بقیه‌ش رو باید برا هر دومون بگه. مامان همیرا اون سمتم نشست و گفت رو صندلی گردنش درد میگیره مادر. پتوی رومو روی وحید انداختم و گفتم بذار بخوابه مامان همیرا. از من بیشتر عذاب میکشه. چی بدتر از این که خانواده خودت دشمن خوشبختیت باشن. مامان همیرا نگاش کرد و گفت چه پسر خوب و آقایی. مهوش لیاقت نداره که خدا همچین دست گلی بهش داده. با احترام با مادرش حرف زد و ازش خواهش کرد برگردن. میدونی بهشون چی گفت؟ گفت اگه دنیا نباشه دنیایی هم برا من نیست. اونا رفتن ولی موند و
وقتی بیجون پیدات کردیم آسمون رو به زمین دوخت. بهش خیره بودم. چقدر آروم خوابیده بود و گفتم اونم دنیای منه. نمیدونم چقدر دوستش دارم. 1000 بارم دنیا بیاد و برگرده، وحید باید سهم من باشه. قسمت به تنهایی کافی نیست. گاهی هم همت میخواد. مامان همیرا دستی به سرم کشید و گفت بیاین بقیه‌ش رو براتون بگم. خلاصه اون روز قرار بود ما بریم خرید. ایاز خان رو به هم گفت برو خرید کن. هر چی دوست داری بخر. علی مورد اعتماد منه. اون پسر خوبیه. دستام میلرزید و بیرون که رفت با هم توان نداشتن. روی لبه پنجره نشستم. باید بیرون میرفتم. ولی چطور؟ مگه میتونستم تو صورت علی نگاه کنم؟ علی رفته بود داخل ماشین. ربابه اومد دنبالم و به زور رو سریم و روی سرم گره زدم. دستام توان نداشتن و توی دلم غوغای عجیب بود. ربابه صدام زد و با هم بیرون رفتیم. ایاز توی ایوون نشسته بود و داشت چای میخورد. برام لبخندی زد و گفت خوش بگذره. در ماشین رو ربابه باز کرد. سوار شدم. عطر و بوی علی بود. درست پشت سرش نشستم. ربابه کنارم نشست و گفت علی آقا بریم. علی ماشین رو روشن کرد و راه افتاد. اونقدر چشماش پاک بود که از آینه هم نگاه نمی کرد. ربابه گفت علی آقا مادرت خوبه؟ گفت بله خاله ربابه. شوق و ذوق داره واسه عروسش. ربابه پرسید مگه عروس آوردی و به ما نگفتی؟ گفت میارم خاله. قراره فرشا رو که فروختم فردا پولش رو بگیرم و برمیگردم و اونی که جونم به جونش بنده رو میارم. 3 شبانه روز بهتون شام میدم. آروم تو آینه چشماشو نگاه کردم. اون علی من بود که با لبخند رانندگی میکرد. علی گفت خاله ربابه نمیدونی چشماش چقدر قشنگه. موهاش مثل شب سیاه و بلنده. خاله ربابه مگه میشه آدم یه نفر رو اینقدر دوست داشته باشه؟ ربابه بهش گفت آره دیگه. مگه تو دوستش نداری؟ عروسیتون خودم 3 شبانه روز میرقصم. بذار اون عروس خوشگل بیاد. علی ادامه داد و گفت براش گردنبند خریدم. میخوام روزی برسه زیر پاهاش طلا بذارم. ربابه به شوخی گفت خوش به حالش. دیگه داره کم کم حسودیم میشه. علی وقتی صحبتهای خاله ربابه رو شنید اونم خندید و گفت هیچ کسی نمیتونه مثل اون باشه. دستمو مشت کرده بودم و روی پام میزدم. داشتم خفه میشدم از اون همه دردی که توی سینم بود. صداش تو گوشم میپیچید و چقدر قشنگ بود وقتی حرف میزد. علی برای من یه دنیا بود. اون مردی بود که همیشه توی رویا باهاش بودم. علی با لبخندی گفت ایاز خان خیلی مرد آقا و خوبیه. وقتی فهمید میخوام ازدواج کنم اون فرشا رو ازم خرید و تو اتاقش انداخت. به 2 برابر قیمت ازم خرید تا منم بتونم سر و سامون بگیرم. دستم رو قلبم فشردم. اون فرشای توی اتاق ایاز. آره درست میگفت. چطور نفهمیدم؟ اون فرشایی بود که خودم بافته بودم. اون فرشایی بود که به خاطر ازدواج با علی بافته بودم و حالا زیر پاهای شوهرم بود. نمیتونستم نفس بکشم. انگاری واقعا داشتم خفه میشدم. با مشت به سینم کوبیدم. ربابه دستپاچه و وحشت زده داد زد یا خدا چی شده خانم؟ علی دستپاچه از آینه نگاه کرد ولی رباب دستاش جلوی روم بود و نمیذاش منو ببینه. کنار زد و گفت آب داریم تو صندوق. پیاده شد و من فقط مسیر رفتنش رو نگاه میکردم. شیشه رو پایین کشیدم. دیگه نمیتونستم اون تو نفس بکشم. پیاده شدم و دستامو روی صورتم گذاشتم. اشکام میریخت. ربابه ترسیده بود و میگفت خانوم تو رو خدا بگو چی شده. علی روبروم ایستاد. حسش میکردم و گفت خانوم به من نگاه کن. دستامو آروم پایین کشیدم. به صورت علی خیره شدم. دروغ نبود. اون علی بود که روبروی من ایستاده بود. نفسام به شماره افتاده بود. علی تو صورت من نگاه کرد. چشماش به هم خیره بود.
چطور میخواست باور کنه که من همون همیرایی هستم که برای ازدواج باهاش فرشاشو به اربابش فروخته بود. نتونست سر پا بایسته. یه قدم به عقب رفت. لباش از تعجب میلرزید. هیچ کسی نمیتونه اون لحظه من و علی رو درک کنه. با صدای ربابه که گفت خانوم چیزی نیاز داری؟ چی شده؟ خدا مرگم بده. ایاز خان شما رو به من سپرد. اگه براتون اتفاقی بیفته من چی جواب بدم؟ علی نمیتونست حرف بزنه. فقط به هم خیره بود. چقدر دلم براش تنگ شده بود. مدت‌ها بود ندیده بودمش. هیچ تغییری نکرده بود. دستاش میلرزید و گفت همیرا خانوم؟ ربابه با اخم گفت همیرا خانوم چیه؟ بگو خانوم ایاز خان. خانوم دوست نداره کسی چیز دیگه ای صداش بزنه. علی دستشو روی سرش گذاشت و به همون پشت کرد. در ماشین رو باز کردم و سوار شدم. اشکام سیلی شده بود که صورتمو نمناک میکرد. علی از بیرون نگام کرد. تازه فهمیده بود چه مصیبتی شده و اون بیخبر بوده. ربابه کنارم نشست و گفت برگردیم خونه خانوم. با سر گفتم نه. علی که معلوم بود به زور پاهاشو روی زمین میکشه پشت فرمون نشست. از شدت لرزش دستش نمیتونست استارت بزنه. از تو آینه نگاهش به من افتاد. سرش روی فرمون گذاشت. ربابه آرومم کرد و گفت دور سرت بچرخم. چرا اونقدر دلت پره؟ نمیخواستم شک کنه و گفتم یه دختر بعد از ازدواج چرا دلش پره؟ فقط برای دلتنگی از خانواده‌شه. دلم برای اون سادگی خونه آقام تنگ شده. برای مادرم. برای دو قلوهایی که با اومدنشون یه عشق تو قلبم آوردن. علی با کلی سختی ماشین رو روشن کرد و راه افتادیم. ربابه به بستنی فروشی اشاره کرد و گفت علی آقا وایسا برم 3 بستنی بگیرم. جیگر خانوم خنک بشه. خبر نداشت که جیگر ما داشت میسوخت. ربابه به طرف بستنی فروشی رفت.